به نام خدا سلام عرض میکنم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم همین ابتدای کار ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوی قبلیمون و اینکه ازتون میخوام همین الان لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله پایینش رو بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود کردیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. و اینکه من آیدی اینستاگرام بالا میذارم، اگر دوست داشتید فالو کنید خوشحال میشم. موضوع امروزی که براتون در نظر گرفتم در مورد یه سری رفتارها میخوام صحبت کنم که خانم‌ها دارن و آقایون اون رفتارها رو دوست ندارن. همونجوری که آقایون یه سری رفتارها دارن که خانم‌ها دوست ندارن. به طور مثلا خانم‌ها خیلی جاها شکایت میکنن از آقایون که چی؟ آقایون احساسشون رو بیان نمیکنن. آقایون مثلا اگر ما رو دوست دارن چرا نمیگن که ما رو دوستمون دارن؟ چرا اون حس رو به ما منتقل نمیکنن؟ مثلا این میشه یه نمونه رفتاری که خب آقایون دارن و خانم‌ها دوست ندارن. حالا من امروز میخوام یه سری رفتارهایی که خانم‌ها دارن و آقایون دوست ندارن رو بهتون بگم. مطمئن باشید این فیلم خیلی کمک میکنه که بتونیم یه ارتباط خوبی بین مرد و زن درست کنیم. با من همراه باشین. شماره یک رفتاری که خیلی از خانم‌ها دارن و فکر میکنن که رفتاری هست که مردها دوست دارن و بیش از حد روش تمرکز میکنن، اینه که زیاد از حد روی ظاهرشون تمرکز میکنن و فکر میکنن که به اندازه کافی زیبا نیستن، به اندازه کافی خوب نیستن، به اندازه کافی خوش لباس نیستن، به اندازه کافی مثلا خوش هیکل نیستن و اینو مدام توی گوش مرد میخونن که آیا مثلا من خوب هستم، من از لحاظ ظاهری مورد پسند هستم، یا مثلا این رنگ مو رو تغییر دادم الان دوست داری یا نه. فکر میکنن که مرد اون زیبایی اونا رو دوست نداره و فکر میکنن تنها راهی که میتونن اون مرد رو مثلا بیشتر جذب خودشون کنن همش زیباییه، در صورتی که مرد وقتی اومده با شما وارد رابطه شده مطمئن باشید اون اول ظاهر شما رو دیده که اومده جلو حرف زده و خواسته با شما ارتباط بگیره و وقتی شما بیش از حد روی ظاهر تمرکز کنی باعث میشه جنبه‌های دیگه زندگی رو از دست بدی و همین باعث میشه که تک‌بعدی بشی و خب مسلمه وقتی آدم تک‌بعدی بشه خیلی از ویژگی‌های دیگر رو از دست میده و همین رفتاری که مردها خیلی دوست ندارن. از طرفی اونقدری که خانم‌ها حساس هستن رو زیباییشون و فکر میکنن که بقیه هم حساس هستن، مردها اونقدر حساس نیستن. مردها همون اول چیز کلی رو میبینن و حالا همونجوری که خانم‌ها میبینن آقایون ظاهر براشون مهم هست تا حدودی، خب مردها مهم هست، ولی دیگه وقتی رابطه رو شروع میکنن مسلماً جنبه‌های دیگه هم براشون مهمه. شماره دو رفتاری که خانم‌ها دارن و مردها دوست ندارن اینه که خیلی از اوقات یه سری احساسات خانم‌ها دارن، حالا چه عصبانیت چه ناراحتی از شخص مقابل، ولی به زبون نمیارن و توقع دارن که مرد متوجه بشه. خب ذهن مرد اصلا اینطوری نیست. ذهن مرد خیلی نمیتونه جزئیات متوجه بشه که حالا من گزینه بعد بیشتر راجبش توضیح میدم. مثلا اگر شما ناراحت هستی نباید سکوت کنی، نباید توقع داشته باشی که خودش بدونه. اگر مثلا به عنوان مثال دوست داری مرد تو رو ببره فلان کافه، ببره فلان جا، بهش بگو دقیقاً که چی رو دوست داری. توقع نداشته باش که اون مرد متوجه بشه که تو ذهن تو چیه، چون ذهن مردها اینطوری نیست، نمیتونه تشخیص بده. باید به زبون بیاری که تا ذهن مرد اینو درک کنه و بدونه که دقیقاً اون چیزی که شما میخواید چیه. خیلی از خانم‌ها مثلا مشکلی دارن یا از دست طرفشون ناراحت هستن، عصبانی هستن، اصلا خودشون براشون مشکلی پیش اومده، میخوان یه جورایی انگار مرد ذهنشون رو بخونه و بیاد مثلا باشون درد دل کنه یا مثلا مشکلشون رو حل کنه یا اصلا فقط بهشون گوش کنه. اما باید اینو اول به زبون بیارید. وقتی ناراحت هستید یا اتفاقی افتاده راحت به زبون بیارید. اصلا یکی از راههای ارتباط خوب همین به زبون آوردن مشکلات. راحت حرفتون رو بزنید و مطمئن باشید اگر اون مرد واقعا ارتباط خوبی با شما داشته باشه و مرد خوبی باشه سعی میکنه حداقل به حرفتون گوش کنه و در بهترین حالت کمکتون کنه. شماره 3 رفتاری که متاسفانه یه سریا دارن، نه همه خانم‌ها، اصلا تو آقایون هم ممکنه باشه، اینه که فکر میکنن اگر به اون مردی که هنوز باش تو رابطه شدن یه مدت کوتاهی گذشته یه جوری وانمود کنن که آره من گزینه‌های دیگه‌ای هم دارم، مردهای زیادی هستن که میخوان با هم باشن، مرد بیشتر جذبشون میشه، در صورتی که هیچ مرد قدرتمند، هیچ مرد آلفایی این رفتار رو تحمل نمیکنه که مثلا اون دختری که باهاش هست، اون خانمی که باهاش هست بگه آره من آپشن زیاد دارم، مردهای زیادی هستن که میخوان با هم باشن. وقتی این حرفو بزنه خب مردی که خوبه، مردی که خودش مرد آلفا و قدرتمندی هست
خیلی راحت میگه خب عزیزم برو دنبال بقیه گزینه‌هات و خودش میره دنبال زندگیش. به خاطر همین این برای مردهای خوب و مردهای قدرتمند جوابگو نیست و خیلی از خانم‌ها فکر می‌کنن اگر حسادت مرد رو تو اینجور موارد تحریک کنن یا اصلا نه از قصد بعضی اوقات این حرفا رو بزنن، مرد بیشتر جذبشون میشه، در صورتی که مرد خوب، باز هم تاکید می‌کنم، مردی که خودش قدرتمند، مرد آلفا هست، به هیچ عنوان جذب این رفتار نمیشه و اتفاقا زده میشه و شما رو خیلی راحت میذاره کنار. شماره 4، اونقدری که خانم ها جزنگر هستن و به دیتیل ماجرا توجه میکنن، آقایون اینطور نیستن و آقایون خیلی وقتی میبینن که اون خانمی که باش تو رابطه هستن توقع داره که این مرد همون جزئیات رو به یاد داشته باشه، به اون جزئیات توجه کنه، اذیت میشن و حس میکنن که به اندازه کافی خوب نیستن و حس میکنن به اندازه کافی توجه لازم رو به اون خانم ندارن. مثلا من براتون مثال بزنم اینه که یه خانم میره به عنوان مثال ابروهاش رو از لحاظ ظاهری تغییر میده و توقع داره اون مرد متوجه بشه. خب مردا اصلا اینطوری نیستن، مردها اصلا سیستم ذهنیشون این نیست که به جزئیات توجه کنن و وقتی میبینه که اون مرد به این جزئیاتش توجه نمیکنه، به این تغییری که این خانم داشته توجه نمیکنه، ناراحت میشه. از طرف این ناراحتیش باعث میشه که مردم ناراحت بشه، یعنی از مرده یه چیزی میخواد که اصلا در توانش نیست، چون اصلا خداوند مردها رو اینطوری نیافریده که بخوان به جزئیات توجه کنن. به خاطر همین این رفتار خانم ها رو مردها دوست ندارن. یا یه مثال دیگه اینه که مثلا توی خونه برای کسایی که حالا متأهل هستن یا فرزندی دارن، اینه که خیلی از مشکلاتی که داخل خونه هست یا مثلا فرزندتون یه رفتارش تغییر کرده، توقع دارن که همسرشون، شوهرشون متوجه بشه، در صورتی که مرد نمیتونه این قضیه رو درک کنه. ذهن مردها اینطوری نیست. مثلا خانم‌ها همزمان که موبایل دستشونه میتونن گوششون هم جای دیگه باشه، دقیقاً با جزئیات بفهمن که بقیه دارن چی میگن. اما مردی که سرش رو موبایل، حتی صداش هم کنی بعد از یه مدت تازه بفهمه که شما صداش کردید، چون ذهنش اینطوری نیست. به خاطر همین این رفتار خانم‌ها که توقع دارن مردها مثل اونا به جزئیات توجه کنن هم دقیقاً چیزی هست که مردها رو اذیت میکنه، مخصوصا برای کسایی که متأهل هستن. گزینه 5، من حدود یک هفته قبل یه فیلم ساختم در مورد انرژی زنانه. گفتم مثلا خانم ها نیاز دارن 1-2 بار در هفته فقط با دوستای خانومشون برن بیرون. چرا؟ چون اون انرژی زنانه که توی جمع هست، این با هم جمع میشه و اون انرژی زنانه هر فردی رو بالا میبره. همونجور که خانم ها به جمع های خانومانه، به جمع های زنانه نیاز دارن، آقایون هم دقیقاً به همین جمع ها نیاز دارن. ولی من میبینم خیلی خانوما ناراحت میشن اگر اون مردی که باش تو رابطه هستن با دوستای مردش بره بیرون، با دوستای مردش بره مثلا تفریح کنه و اینو یه جور بی‌توجهی به خودشون میدونن و تا جایی پیش میره که حتی حسادت هم ممکنه بکنن، در صورتی که متوجه نیستن که مردها هم به این زمانهایی که فقط با مردها باشن نیاز دارن. چرا؟ چون میخوان اون انرژی مردونه‌شون ناخودآگاه بالا بره. خیلی شاید اصلا متوجه نباشن انرژی مردونه چیه، ولی میرن پیش مثلا دوستای پسرشون، دوستای مردشون که اصلا با هم تفریح کنن و این ناخودآگاه انرژیشون رو بالا میبره. همونطوری که باز هم دارم میگم خانم ها باید این کارو بکنن، 1-2 بار در هفته فقط با دوستای هم جنسشون برن بیرون که اون انرژی زنونه رو بالا ببرن. وقتی خانم ها این کارو بکنن معمولا مردا حسودی نمیکنن، اما وقتی خانم ها آقایون این کارو میکنن، خانم ها ناراحت میشن و حس میکنن اون مرد داره بهشون بی‌توجهی میکنه و حتی تا جایی پیش میره که به مردم میگن چرا انقدر با دوستات میری بیرون یا چرا اصلا با دوستات رفتی بیرون. اگر زیاد از حد باشه خب این اصلا بحث شده است. من دارم در مورد این صحبت میکنم که به هر حال اون مردم حق داره که 1 بار در هفته یا مثل خانم ها 2 بار در هفته فقط با دوستای همجنسش بره بیرون. پس با خاطر این رفتار اصلا نباید خانم ها ناراحت بشن. شماره 6، برخلاف خانم ها که دوست دارن در مورد هر مشکلی که براشون پیش میاد، هر اتفاقی که در طول روز براشون پیش اومده صحبت کنن، حرف بزنن، مردها اینطوری نیستن. مثلا مردها دوست ندارن در مورد اتفاقای روزشون، مثلا تو سر کار چه اتفاقی افتاده اومدن خونه صحبت کنن. کلا سیستم مرد زیاد با حرف زدن جور در نمیاد، اما باید به هر حال مردم رو خودشون کار کنن و وقتی وارد رابطه میشن سعی کنن سری رفتارشون رو تغییر بدن. اما بذارید چیزی بهتون بگم، این نکته روانشناسی خیلی جالبه. زمانی که خانم ها مشکلی براشون پیش میاد دوست دارن حرف بزنن، این حرف زدن بهشون کمک میکنه. اما مردها دوست دارن فقط برن تو خلوت خودشون، یعنی باید اینجا فقط تو ذهن خودشون اون قضیه رو حل کنن، در صورتی که خانم‌ها هی میرن از مرده میپرسن چته، چرا مثلا ناراحتی، به من بگو، در صورتی که این اشتباهه.
بذارید اون مرد خودش تو تنهایی خودش اون مشکل رو حل کنه، چون هیچ کس نمیتونه براشون مشکل رو فعلا حل کنه. اگر خودش نیاز به کمک داشته باشه مسلما میاد میگه. به خاطر همین باز هم به این نکته توجه کنید که مردها مشکلاتشون و اتفاقاتشون رو فقط باید تو تنهایی خودشون حل کنن و اهل صحبت کردن نیستن و صحبت کردن اصلا مشکلی رو از مرد حل نمیکنه. بذارید این تفاوت‌ها با هم باشه و این تفاوت هاست که در کنار هم یه زندگی رو قشنگ میکنه. گزینه 7 رفتاری که من میبینم یه سری خانم ها دارن و این کار رو سهوی انجام میدن، عمدی نیست، اینه که در مورد مشکلاتی که تو اون رابطه دارن، در مورد مشکلاتی که حالا توی زندگی متأهلیشون دارن، میرن با همه صحبت میکنن، با دوست آشنا، با همه، حتی تو جایی پیش میره که تو فضای مجازی اونو نشون میدن ناراحتیشون، حالا نه مستقیم غیر مستقیم. این رفتاریه که هیچ مردی دوست نداره و واقعا مردها رو اذیت میکنه، چون مردها دوست دارن اون مشکلاتی که با همسرشون، با حالا فردی که باش تو رابطه هستن دارن و دوتایی حل کنن. وارد رابطه شدن که بتونن دوتایی مشکلات حل کنن. اگر شما از دست فرد مقابلت ناراحت هستی، از اون مرد ناراحت هستی یا اصلا کاری کرده که شما رو عصبانی کرده، نباید بری با همه در مورد این قضیه صحبت کنی و با همه از همه مشورت بگیری. مشورتی هم که آخر مطمئنم خیلی مشورت‌ها اصلا خراب میکنه خیلی زندگی‌ها و خیلی رابطه‌ها رو. سعی کنید اگر هم از چیزی ناراحت هستید، باز هم دارم میگم اول برید با اون مرد صحبت کنید. شاید اون مرد اولش حالت تدافعی بگیره، ولی بعد از یه تایمی که بگذره، چند ساعتی که بگذره، به اون قضیه فکر میکنه. همونجوری که گفتم مردها میرن در مورد مشکلاتشون تنهایی فکر میکنن. در مورد این مسائلی هم که شما مطرح میکنی، شاید اولش با سیستم دفاعی حتی بگن نه، خیلی محکم وایسن، نه قبول نکنن حرف شما رو، اما چند ساعت بعد میرن راجع به اون قضیه فکر میکنن و سعی میکنن اون مشکل و اون رفتار رو تغییر بدن یا بهترش بکنن. به خاطر همین اولین چیز و اولین فردی که باید در مورد مسائلتون صحبت کنید، مسائل رابطتون، فقط اون مردی هست که باش در ارتباط هستین. انقدر راحت نرید با همه در مورد این قضايا صحبت کنید، چون این دقیقاً چیزی هست که هر مردی رو زده میکنه. در آخرم میخواستم ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیو. اگرم رفتاری هست که حالا شما فکر میکنید میتونیم به این گزینه‌ها اضافه کنیم، حتما برام بنویسید. مطمئنم که کمک میکنه به این که بتونیم یه ارتباط خوبی رو بین خانم‌ها و آقایون درست کنیم و من سعی میکنم بعداً حتما یه ویدیو هم در مورد یه سری رفتارهایی که آقایون دارن و خانم‌ها هم دوست ندارن صحبت کنم و اون قضیه رو کامل براتون شرح بدم. در آخرم ازتون میخوام که لایک و کامنت رو حتما انجام بدید. طبق معمول کانالمون هم سابسکرایب کنید. مواظب خودتون باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.